خوابمون از سنگینه، این حقیقت تلخ، حتی بیداریمون هم نداره با کابوسی فرق. یه عمریه شده حرفامون تو سینه هامون نفس ببرن تو دل امید و عقیده همون دست. حق طبیعیمون شده آرزو برات، چرا دنبال حال خوبیم فقط تو دست ساقی؟ بیشتری تو خط غریبه با هوشیاری، خدا پاشو نشونی بده اگه گوش دادی. فقط دلمون خوشه به این خنده های الکی، ولی سینه خیزم که شده ما رقص پر هدفیم. به ساز گلوله ها میریم رقص پر و علنی برای آزادی. فکرمون کاش میشد بذاریم سند سنگین نفس و همه درگیر عوض و لذت و پوچی که ما رو کرده اسیر قفس. دارم سرگی جمعش نده بهم تعبیر غلط، خراب گردنگیرا فیر مقصری هم نگرد. با جیب پرم نمیتونم آسوده بخوابم تا میمیره رویا زیر با تو عدالت. تاریخو بگردی میشی پابوس اصالت. اینجا بازار معرفت و انسانیت که سالن جا برای اندیشه نی واسه شکم خالی. با پرن و دود الکل واقعیت فراری، خوشبختی با پای خودش نمیاد مجانی. ولی چرا باز بخونم این شعر رو یه جا غلاپی؟ آزادی بیان به فحاشی طرز فکرمه، چرا باز خفه خون بگیرم از کل دنیا بشنوه؟ مهم نی کی بالا چه خبره یا کی سر قاضیم، خداست تو دست خودش هم سرنوشتمه. انقدر ضربه خوریم زده ضربه شدیم، چرا مثل قدیم نداریم به هیچ شور و شوقی؟ هر روی کیو میبینی تو جوونی بریده، ولی هنوزم داریم تو اوج موج منفی امید. طلب پروازی آرامش واقعی با هر اعتقادی که داریم آزادانه راه بریم. برسه روزی که از تاریکی جدا بشیم، برقصیم به لایه کل دنیا فارغیم.